مرد جبلی بود، هر سال میرفت به زیارت خانه خدا مکه معظمه. خب غنی بود، ثروتمند بود، هر سال میتونست به زیارت خانه خدا بره، اما هر سال چند روزی قبل از زیارت خانه خدا و مناسک حج میومد مدینه، چند روز بعد از زیارت خانه خدا باز میومد مدینه خدمت امام صادق علیه السلام. به اصطلاح ما چند روز قبل و بعد از زیارت خانه خدا مهمون امام صادق تو خونه حضرت بود. تو یکی از این سفرها که اومد گفت آقا هر سال ما میایم چند روزی مزاحم شما هستیم، دوست دارم آقا این 10,000 درهم یا دینار کم یا بیش از من بگیرید تا من میرم به زیارت خانه خدا و برگردم یه خونه برام تو مدینه تهیه کنید که دیگه هر سال میام مزاحم شما نشم، برم تو همون خونه. حضرت درهم و دینارهایی رو که داد ازش گرفتن، قبول کردن. مرد جبلی رفت به زیارت خانه خدا، مکه معظمه و مناسک حج رو انجام داد و بعد از انجامش برگشت مدینه و تو خونه امام صادق و سلام و احوال پرسی سوال کرد آقا خونه رو برام تهیه کردید؟ حضرت دست بردن یه قباله ای بهش دادن، قباله رو باز کرد، دید نوشته است این خانه ایست که خریداری کرد جعفر ابن محمد صادق. این خانه ایست که امام صادق خریداری کرد برای فلان مرد جبلی، کجا؟ در بهش، که یک حد این خانه به خانه رسول خداست، حد دومش به خانه علی مرتضاست، حد سومش به خانه حسن ابن علی، حد چهارمش به خانه سید الشهدا. دید عجب خونه ای، تو بهترین جاها با بهترین همسایه ها ضمانت کرده امام صادق، سندش هم تو این دنیا حضرت بهش داده است. غرق شادی و شعف شد. حضرت فرمود اون 10,000 درهم و دیناری رو که دادی بین فرزندان صدیقه طاهره حضرت زهرا سلام الله علیها تقسیم کردم، آیا راضی هستی با این بیع و شرایی که برات نمودیم، با این داد و ستدی که برات انجام دادیم؟ گفت آقا چرا راضی نباشم، از جان و دل راضیم، خونه تو دار دنیا میخوام، عاقبت باید بگذرم و برم، بهترین خونه و تو بهترین جا و با بهترین همسایه ها برام ضمانت کردی، سندشم به ام دادی، آقا راضیم، از جان و دل قبول میکنم. چند روزی هم خدمت حضرت بود، وقتی مرخص شد سند رو برداشت و رفت به شهر و دیار و ناحیه‌ای که زندگی میکرد از این سند محافظت کرد تا روزهای آخر عمرش. در بستر بیماری افتاده بود، خیشانش فرزندانش دور بسترش رو گرفته بودن، وصایایی نمود، من جمله گفت من از دار دنیا رفتم، مرا غسل دادید، کفن نمودید، این سند رو در جوف کفن من قرار بدین، میخوام با این سندی که امام صادق بهم عطا کرده است فردای قیامت تو اون خونه ای که ضمانت کرده قرار بگیرم. از دار دنیا رفت، او رو غسلش دادن، کفنش نمودن، در جوف کفنش این قباله رو قرار دادن، او رو به خاک سپردن، برگشتن. خب میدونید رسم روز بعد، اولین روز خیشان نزدیک میت صبح زود میان سر قبر پدر یا اون عزیزی که از دست دادن، باش تجدید عهد میکنن، یعنی ما تو رو از یاد نبردیم، براش فاتحه میخونن. صبح روز بعد خیشانش فرزندانش آمدن صبح زود سر قبر پدرشون، دیدن یا للعجب قباله ای رو که باهاش دفن کردن روی قبر است، پشت قباله نوشته شده است والله امام صادق به وعده ای که داده بود عمل کرد. یعنی الان تو بهشتم، حالا یا بهشت برزخی یا همون بهشت، با این همسایگانی که امام صادق علیه السلام برام ضمانت کرد. سوال، این نتیجه چیه؟
نتیجه اون پولاست؟ نه، خیلی ها بیش از اون پول داشتن، حضرت براشون ضمانت نکرد. نتیجه محبت و ولایتی است که حقیقتا نسبت به امام صادق و اهل بیت و حضرت زهرا داشته است، حضرت براش اینطور ضمانت کرد. حالا هر کدام ما خودمون میدونیم و اعمالمون، اگه بنا شد امام زمان علیه السلام یه روزی ضمانت کند، آب افراد قباله بده برا بهش، به کدومامون حضرت امضا میکند؟ به هر کسی؟ نه، گتره ای نیست. باید یه سنخیتی با امام زمان داشته باشیم. این محبتی که به زبون اظهار میکنم، ادعا میکنم، باید تو عمل هم نشونی از محبت امام زمان و حضرت زهرا داشته باشم. همینطوری بگم دوستتون دارم اما تو عمل بلنجم، این محب نیست. خود امیرالمومنین فرمود من احبنا فلیعمل بعملنا ولیتجلب بالورع. کسی محب ماست که عمل میکند به عمل ما اهل بیت، یعنی سیره و روش و مرام ما اهل بیت رو به عنوان الگو و سرمشق زندگانیش قرار میده، نه هر کس و ناکسی رو، نه مد زمان و نه این طرف و اون طرف و این گروه و اون گروه، خوششون بیاد یا بدشون بیاد، اینا هیچ ملاک شرعی ندارد. اگر خوشنودی امام زمان و اولیاء خدا و اهل بیت رو در نظر گرفتی که همون خوشنودی خداست، سیره اونا رو به عنوان عمل کرده خودت و زندگی خودت و اعضای خانوادت قرار دادی، این نشون محبت حقیقی است. وگرنه من هزاری به شما بگم آقا دوستت دارم اما کاری نکنم که شما خوشت بیاد، یا اعمالم طوری باشه که شما از من نفرت داشته باشی، نپسندی، این چه دوستی است؟ این چه نشان دوستی است؟ امیرالمومنین میفرماید من احبنا فلیعمل بعملنا ولیتجلب بالورع. اونای محب حقیقی ما هستن که عمل کنن به عمل ما و لباس ورع و تقوا و پرهیزکاری رو بپوشن. تو جوی که گناه و لغزش و فساد است، اگه با تقوا باشی هنر کردی، وگرنه تو جوی که همه با تقوا هستند و مطیع هستند زیاد هنر نکردی. حقیقتا باید لباس ورع و تقوا و پرهیزکاری، تقوای چشم، تقوای زبان، تقوای مال، تقوا همه وجود انسان باید ورع و تقوایی که اهل بیت میپسندن حاکم باشد، این محب حقیقی است. وگرنه هزاری بگم حضرت زهرا رو اون خواهر بگه دوست دارم اما در حجاب و عفتش نشون نده، هزاری روزه زن رو روز تولد حضرت زهرا قرار بدیم، خیلی خوبه، نامگذاریش خیلی عالی است، اما چند درصد از زنها و دختران و همسران و مادران و نوامیس ما از حضرت زهرام الگو میگیرن یا فقط شعاره؟ شعار باشه که دردی رو دوا نمی کنه. من بخوام خداحافظی کنم یا علی، از زمین بخوام برخیزم یا علی، ذکرم خیلی خوبه، اما چه مقدار از امیرالمومنین؟ بله مثل اونا که ما نمیتونیم بشیم، اما حداقل بویی، شمعی از مرام و سیره اونها رو دارا باشیم که نشان محب بودن حقیقی نسبت به اونها باشد. و زعمنا انا لک اولیا، ما اعتقاد داریم، جمان داریم، یا داریم خبر میدیم، از خدا درخواست کنیم که خدا یا اون چرا که داریم به زبون میگیم توفیق به همون بده در عمل اعتقاد قلبی هم داشته باشیم، حقیقتا حضرت زهرا رو دوست بداریم با تمام وجود و عمل، چه کارساز باشه اینطور دستمون رو بگیره.